پنجشنبه ها برید قبر خالی رو نگاه بکنید، قدم بزنید بگید من اینجام، همینجای شبا من میخوابم. برید این بهش زهرا ببینید اینا رو میارن غسل میدن، برید اونا که خانوادهشون اجازه میدن برید غسل رو نگاه کنید. بله استحباب شدید داره، هم دفن بکنی هم خودت بشوری، نه که نگاه کنی فقط. برید نگاه بکنید ببینید تا یه ماه ریستارتید. ما داشتیم، اشتباه نکنم جای خوندم، اشتباه نکنم چون در مورد معصومه خورده با ترس و لرز دارم میگم که امام سجاد نگین انگشترشون موت بود. موت، مرگ. که هر بار من این انگشترم که دائم تو دستمه، ماهی که تو قنوت چی میچرخونیم نگاه کنیم یاد مرگ میفتیم. من دوستی دارم که عکس قبرستون اون قبرهای خالیشو زده تو اتاقش، یادم نره. اصلا آدم چموشی میکنه وقتی مرگ یادش میاد. والا ذات انسان چیه؟ میدونی مشکل اصلی یهودی‌ها چیه؟ قرآن میگه، سوره جمعه میگه اینا مرگ از یادشون رفته. ببین چه لنگ و لغتی دارن میرزن پدر سوخته های صحیح نیستا. این از همین یاد مرگ خیلی مهمه. مولا علی فرمود یاد کنید در همکوبنده لذات را و تیره و تلخ کننده شهوات را و دعوت کننده جدایی ها را. یعنی چی؟ الموت. یاد کنید، زیاد یاد کنید. حضرت نگاه بکنید تو کلام شریفشون چقدر یاد مرگ هست، چقدر هست، اثر داره. یادمون نره بابا بشینیم یه کمی نگاه کنیم. فیلمایی هست که توی اینترنت هست آپلود کردن از مرده شستن. یه روزی منم همینجوری میفتم رو تخت، جوونم برید ببین تو قبرستون چقدر جوون ناکام، به والله قسم اینها هم نمیدونستن یک دقیقه دیگه قراره بمیرن. مثل من و تو سرمست زندگی بودن. الان فکر میکنی بمیری یه دقیقه دیگه؟ نه. اونم فکر نمیکرد وقتی هم موتور خورد زمین، اونم فکر نمیکرد وقتی داشت خیابون رد میشد، اونم فکر نمیکرد وقتی سکته کرد افتاد. سرمست زندگی بود. مرگ ویژگیش خرمال کردنه، راه بازگشت هم خدا شاهده نداره. هی تو قرآن میگه منت میکشن بذار برگرد. این چرت و پرت که تلویزیون نشوندن نگاه نکن، روحه میره میچرخه اونجا، میره کل سیر و گلکاشو میکنه، دختر بازیشو میکنه، اون نمیدونم فلان، بعد دوره برمیگرده آی من آدم شدم. این خبرا نی، خرمال میکنن. حضرت نوح گفت بذار برم تو سایه بشینم، گفت نه وقتت رسیده برم تو سایه. حضرت سلیمان به عصا تکیه داده بود، گفت بابا اینجوری همین، گفت نه وقتت رسیده. سلیمان نبی که ملکت معروفه. من اندازه اون هدهد حضرت سلیمان هم دخل و تصرفی توی هستی نداریم. انگار دنیا یه جوری سرمستانه زندگی میکنه که نمیخواد بمیریم. ما مرگ شوخی ندارن با یاد من. وقتی نکیر و منکر بیان بالا سر سوال به پیچمون بکنن، وقتی ببینیم همه رفتن یه اشکی ریختن، اونم به خاطر خودشون گریه کردن، به خاطر دلتنگی های خودشون. اونا وقتی ماشینشون هم گم کنن گریه میکنن، به تو عادت کرده بودند، یه سال بعدم یادشون میره، میذارن تو میمونی و اعمالت که تجلی پیدا میکنه در قالب اون عذابهایی که سراغت میاد. عزیزمون دیشب فرمودن محب اهل بیت آتش دوزخ نمیبینه. من به شما بگم ایشون منظورشون احتمال بسیار زیاد این نبود. محب اهل بیت در جهنم خالد نمیشه، یعنی دائم تو جهنم نمیمونه. روایت میگم تنتون بلرزه، میخوام تنتون بلرزه. حضرت امیر فرمود امیرالمومنین، من نمیگم حرف علی سختتونه، به امیرالمومنین اشکال وارد کنید. حضرت فرمود برخی از محبین ما هستند که 300,000 سال از عذابشان در بالاترین طبقه دوزخ میگذرد، آنگاه ما اجازه شفاعت مییابیم. محب اما نماز نخونده، محب اما زنا کرده، محب اما دزدی کرده، محب اما نزول خورده، خالد در جهنم نمیشه. 300,000 سال هم نمیدونیم به این سالا گفت آقا یا به اون سالا، سالای این دنیا یا اون دنیا.
5 مرتبه تسلیت میکنن تو همین دنیا گناه کرده باشی صاف. خوش به حالت که تو همین دنیا با بلایا و مصیبت ها صاف بشی. نشه لحظه مرگ آخ آخ میگه مثل پنبه از خار مغیلان کندنه. خیلی سخته، خیلی سخت. نشدی بهشت یا جهنم برزخی تا روز قیامت یه جا هست دیگه. تو بهشت برای خوبا که پاک شدن، جهنم برای کی؟ او بدا خطاکارا، هم محب اهل بیت ها تو دنیا پاک نشد. میره بالاتر، پاک نمیشه روز حشر. گفتم مثل تیر توی تیردون دنبال یارو میگردی. اون داستان زبون طرف در اومده تو اون هیروبیت زیر دست و پاها گیر کرده. چی بوده؟ غیبت میکرده. نمیتونه بگه شکم یارو گنده 2-3 روز زمین کشیده میشه، شکم باره بوده. میره خونه میبینه خانمشون غذای مورد علاقهشو درست نکرده، اخلاقش چی دیگه میشه. شکم باره است این آدم، شکم پاره میشه. اونجا صاف نشدی خیلی اوضاعت خرابه. 4 مرحله گذرنده، میری بالاترین طبقه جنم. بالاترین بهترین جاشه. تو اون 70 هرچی پایین تر بیاد درکاته، بدتره. میگه 300,000 سال. امام صادق فرمود لن تنالوا شفاعتنا من استخف بالصلاه. کسی که نمازو سبک بشمره شفاعت من امام صادق نمیرسه. نمیرسه بابا، میفهمی؟ نمیرسه. لن تو زبان عربی نفی الا الابد، تا ابد دیگه نمیتونم کاری کنم من امام صادق. بابا دستمو باز بذار، بخون